سلام، من پارسا هستم از کانال روبیک فا. خیلی خوش اومدین به اولین قسمت از آموزش حل مکعب روبیک 3x3 به روش نیمه حرفه‌ای یا در واقع کراس. خب قبل از هر چیزی لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. زنگوله نوتیفیکیشن کنار دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین. لطفاً برام کامنت هم بذارین چون خوشحال میشم با استفاده از کامنت هاتون ویدیوهای خودم رو بهتر بکنم. و جوین کانال تلگراممون هم بشین که لینکش میاد روی صفحه و اونجا هم قراره که اگر اخباری درباره برگزاری مسابقات یا در واقع نظرسنجی برای گذاشتن ویدیو بعدی باشه اونجا قرارش بدیم و از اونجا میتونید مشارکت بکنید. برید تا با هم ویدیو رو ببینیم. خب اصلا کراس یعنی چی؟ کراس یعنی درست کردن به علاوه سفید یا البته هر رنگ دیگه که فعلا وقتش نیست. خب کلا مکانیزم این ویدیو اینجوریه که میخوام یک سری نکته بهتون بگم برای حل کردن کراس و به خاطر همین یکی از مشکلات کراس اینه که خیلی نمیشه تبدیلش کرد به چند تا کیس مختلف که فرمول داشته باشه و کاملا رندومه و هر دفعه خیلی خودتون باید با تمرین زیاد بهش مسلط بشید. خب نکته اول چیه؟ کراسمون رو پایین نگه داریم. همین. نکته دوم اون نکتهمون چیه؟ اینه که به مرکزامون توجه نکنیم. اصلا یعنی چی؟ منظورم اینه که شما لازم نیستش که در واقع مثلا ما توی یک همچین حالتی بذارین، من یکم حالت عوض بکنم، لازم نیستش که شما الان این سفید و نارنجی رو حل بکنید و بعدش بیاین سراغ این آبی. شما میان چیکار میکنید؟ دقیقا همون کراسه. میان نگاه میکنید که میبینیم که قطعه سفید و آبی میاد سمت راست سفید و نارنج، یعنی اینجا. از این ور اگه نگاه کنیم نارنجی اینجا بیاد، آبی میاد سمت راستش. پس ما میتونیم اینو بفرستیم پایین و بعد جای کراسمون رو درست بکنیم. یعنی در واقع میتونیم چیکار بکنیم؟ میتونیم اول کراسمون رو درست بکنیم و بعد با چرخوندن لایه پایینیمون در واقع جای کراسمون رو در جای خودش قرار بدیم. نکته بعدیمون به انگلیسی میشه تیموو اینزرت. تیموو اینزرت یعنی چی؟ یعنی یک قطعه سفید رو وقتی که سفیدش بالا نیست، سفیدش در واقع در لایه های کناری مونه، میتونیم با 3 تا حرکت در جای خودش قرار بدیم. حالا اگر این قطعه در راستمون بود میتونیم با این کار انجامش بدیم R', F و R. و اگر در سمت چپمون بود میتونیم دقیقا همین کار رو با دست چپمون انجام بدیم L, F' و L'. حالا چون من راست هستم خیلی این L, F' و L' رو استفاده نمی کنم و کاری که من میکنم چیه؟ R, W, U' و R, W'. نکته بعدیمون چیه؟ نکتهمون اینه که از یک قطعه برای جا انداختن یک قطعه دیگه استفاده بکنیم. حالا چجوری؟ مثلا توی این کیس که اتفاقا زیادم پیش میاد و کیس خیلی معروفیه، ما میتونیم مثل اون دفعه قبلی که گفتم و با استفاده از روش‌های قبلی اون کار بکنیم. خب من این دوتا رو میبینم، یکیش آبی یکیش قرمز. قرمز اگر بفرستم پایین این آبی هم باید بیاد اینجا. چرا؟ چون آبی سمت چپ قرمزمه. پس قرمزمو میفرستم پایین و با استفاده از همون نکته قبلی که گفتم، یعنی در واقع قرار دادن یک اج با در واقع با 3 حرکت میتونیم این کار رو هم انجام بدیم. ولی در واقع میشه یک جور دیگه هم از این حالت استفاده کرد. اینه که وقتی این میره پایین این گوشه رو هم با خودش میاره پایین. پس اگر ما اینو اینجا قرارش بدیم و اینو بفرستیم پایین، اینم خود به خود در حالتی قرار میگیره که ما میتونیم در واقع درستش بکنیم و بعدش هم با قرار دادن با تکون دادن چیزمون لایه پایینیمون میتونیم کراسمون رو تکمیل بکنیم. نکته بعدیمون این نکته اینجوریه که چجوری اصلا کراسمون رو حفظ بکنیم و اینکه توی اون تایمی که دارین به روبیکتون نگاه میکنین که در مسابقات 15 ثانیه هست کل کراسمون رو حفظ بکنیم. خب ما در واقع برای این قسمت میخوایم تمرین بکنیم و تمرینمون چجوریه؟ اینه که ما اول کراسمون رو حفظ کنیم. مثلا چی؟
اینه که الان من اگر این نارنجی رو بیارم پایین، این سبز هم همزمان باش میاد بالا و بعدش با یک بی میتونه بره سر جاش و بعد دوباره من یک ال بدم، نارنجی و سبز هم جاش درست میشه. پس میام حرکاتم رو اینجا مینویسم. پس شد چی؟ شد ال بی ال. پس الان در واقع نارنجی و سبز من درست شد. میمونه چی؟ میمونه قرمز و آبی. من میتونم چیکار بکنم؟ من میتونم با یک F قرمزم رو اینجا قرار بدم و بعدش با یک آر پریم جاش رو درست بکنم. و الان آبی میاد کجا؟ آبی میاد اینجا. سفید و آبی، سفیدش میاد اینجا. و بعدش میتونم چیکار بکنم؟ میتونم در واقع یک دی بدم و بعدش با یک F2 و R کراسم رو کامل بکنم. خب پس میام حرکات رو دونه به دونه اجرا میکنم. L B L F R D F2 و R. خب همونطور که دیدین الان کلاس من حل نشد. حالا چون حل نشد من میام کنارش یک ضرب در میزنم و این رو مثلا هر روزی 20 بار، روزی 50 بار، هر چقدر که خودتون دوست داشتین تمرین میکنین و بعد میایین 10 تا دسته‌بندیش میکنین. میبینین که مثلا روز اول از 10 تا هیچ کدومش درست نمیشه. خب اشکال نداره. روز دوم مثلا یکیش درست میشه، روز بعدی شاید بشه 3 تا و انقدر ادامه پیدا میکنه و انقدر شما در نوشتن کلاس خوب میشین که مثلا میتونید از 10 تا 9 تاش رو کامل حل بکنید و بعدش هم دیگه انقدر پرفکت میشه حفظ کردنتون که در واقع همه 10 تاش درست میشه و مثلا روزی 50 تا کلاس حل میکنید، 50 تاش درست میشه. و اگرم راستی نگفتم، اگرم درست شد کنارش تیک میزنیم و گفتم 10 تا هم بعدش میشماریمش. بعد از اینکه این کار کردیم در واقع چون شما در نوشتن ماهر شدین، میایین همین نوشتن رو میارید داخل ذهنتون و بعد از اینکه آوردنش داخل ذهنتون در واقع کلاستون رو دارین توی ذهنتون مینویسین و بعدم که اجراش میکنین دوباره مثل قدیم دیگه کلاستون حل میشه. نکته بعدیمون چیه؟ اینه که ویدیوهای حل مثال یوتیوبرهای خارجی رو میتونین تماشا بکنین. حتی یوتیوبرهای ایرانی هم ویدیوهای حل مثال کلاس رو و اینجور چیزا رو دارن و در واقع میتونید ببینید که در واقع بهترین کیوبرهای دنیا در واقع چی کارا میکنن و در واقع چه کیسایی رو خیلی راحت تشخیص میدن و شما میتونید با الگو گرفتن از همونا این کار رو تکرار بکنید. و البته آخرین نکته‌مون هم چیه؟ اینه که تمرین بکنید و خیلی تمرین توی کلاس مهمه و در واقع کلاس اینجوری نیستش که من بگم که مثلا چه می‌دونم 40 تا کیس داره، این 40 تا رو حفظ بکنید. کلا کلاس رندومه و هر چقدر بیشتر تمرین بکنید سرعتتون هم در حفظ کردنش و بعداً هم در اجراش میره بالاتر. پس کلا در کلاس چی مهمه؟ تمرین و تمرین. خب خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین و امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین و تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.